برویسی تکمی نه مثلا نداره خبر که از فلاز دل ما نمنده یکی ای خدا دیگه نشنه صدا چند تا؟ 60 تا. خب 40 تا ده گوشتش 40 تا ده 100 تا. 10 تا tamam. 40 تا میبرسش تا 100 نمیشه؟ دشماتی خودش مطمئن تمام 100 تا اینه بین که میره واسه میبینی بی؟ خدا حافظ برای نشای سوی ممنون فهمی پیاگ تیچه نسازم ها؟ پیاگ تیچه چه نسازم فعلا دیم سفارش دیم بسازیم بسازم شو همه زواج خود نیده به تیره زواج باید میرن سیشی های آقا من سکار فلان نما چند بار خالو بره باید خالو بره جیو چشی داشته الان اون روز هم نمیدونی چی این خانه بود هم میده نه یه زواج سیخشی گفت تو بگه هر چیزی تر تیچه بسازی مشکلی نداره فقط یه نفهمه چی خیلی پیریمه پیا نه یه چیزی درستش نیست یه کار نبری فعلا قضا سلامت خداحافظ خدا بی قضا فنی ناشتایی چایی چی خری؟ بگی چه موملا بره برد نزید نه اومن زیر چخ ماشی نه مشکلی نداره یه چند تا کش بخیر میا اینه بوام دیستشو امی آه نه ها دست گیر دست ما دست بیاس یه لحظه نه دست ما کن دست ما کن
اینه دست اصلا مکو بلش مکو مکو این الان ریزش کیمیا وزی که کده بالا باش بیایلا نه بپا دستیم بپا خدام بپا بسیده بعد سیدر بویه واقعا بشم Eu vou arreio. Vamos ir lá. Pode. Eu acho que eu gosto disso. Mexer. Eu fui puxar. Ela ficou lixo. Ficou lixo. O que acho que eu Tali. Tali? Ha, da bine bobna tu. Tayna la yummiye gırşını bizden tayna. Duba. Ha? Bine balkona şapsın. Ha, şu seko ile şuna bizden. Zeynep seçeden sisek الميلي تابلارش مية يخورد شو بقرا Ya ino ino. ها أصل نفتش ها اتوش نبين إيلو أصل ده Koy. اتوش نبين ميلو خلاص شو نبين Maç ne var? Maç ayçani. Ya. Orada şabi. Ya ino ne? بیا مثلا خیلی اومد بیا خب برای گرینی نبتای تمام بسازم بیا تا خود خود راست کنم نقطه نقطه Bana درد باش ino bacak باش آخر کنین یا گرشونه بسینین تامینی نخود کنم مناسب این نقطه سی Gidin raftin zoşiyet mi ne oldu? Emirine gidin. Asay, mandati kine. Ha? Ana. Ha bu sen bu. Tamam tamam. خیلی خوب کنم. ها؟ خیلی خوب. با خوب شو کنی چه
خیلی شو یا حالا من نشده یا نه این خیلی اینه خوب این تامار بومیه با تامار بومی شکنه همش خرابه. پیچیده بیا حسین یک کنه به زور بیو میزنی شکوفه الان نزایشه رفتی شوفا؟ عمرتشون ماذا؟ خیلی وقت چیست ساک بتبرش تا خویی خینک بشکنه خوبش بیا و دویت خود بجرش خالص نکنی دویت خود بجرش ها خیلی خوبه بتری باندش مثلا انگاری بزیج گوز یوتاش با متنی گوش مجلسه؟ نه همه بازش بتیگونه سر دو بیخ با داغ بویه چه بینی سرش تا کفتشا بچشه هستی بدش مثل یه ماسکیه سنه سرتش تا خوب تر تا شما یه چی که نام ناسدش گوش مجلسه نه؟ چیزه؟
Mira, no es eso. امیر سام دوستا تا مثلا Git. برای برای سامی آره برم تو درگم برام گوشه بیا الو بیا اینو نه باکس کن همینو اینا خوبه نامه از این اوپلو چیه بله و سشون از این آسو با او شو ده دو ساعت له انا مصعب انا كليه لنا دي او ما ترى كلهم بدأوا بعد لا ولي تنام
چه خواهشه تنه بون چه بونی باشه شد باشه نبود بیا با کندل نری سلام بقى أميسان بیا بکن مامانی مامان بستانیه دور خواهی چه کاریه؟ نماشه لا sen راجع بیاره دست ما بیا خیلی خالی هم بعد بهتر میشه
بتی جاری دونه شون خرم کیش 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 نه yaşa. کیش کیش Başlar diyor. چی شده؟ که این استاد رعد یه خود جیلی خواستم باید داخل کنم باش بردید؟ دادن مکانه هسته؟ نه خب توی مایی بره توی راست بخری بگم من خواهیش بگوش تا هم بخریم یعنی به نظر خود تا اینجا کروس همون اونجا پویانه کروس یه باید بریم تا اینو بود من الان اما جا بود تامای بنرسی ای آلام مای میبرم دکونه پید برمه تخمو هیچ دو هر ستاش اینه؟ تیرینه؟ ها؟ هر ستاش موری بود یا نه؟ نه کروسه ای تا بود ستار دادش نیستون نه کندای یا هم بیدو تا یا اول فرین دونی خیلی ننوغه اما اینطوری که معلومه انگار جای بوتلی نظر دارن زی عروسی کنه اما هم نه توی دوریم تو نه خلاص نچدیم نه اساسی سیمسی شکوفه خواهن یه دوره باید انشالله یه هونه خوبی برسونیم سیش یه عروسی خوبی بجریم سیش واقعا این سفر شکوفه هستون واقعا نیستم حالا متعذبی کنم باید به شو بگون یه چند ماه عجله نکنیم تا حداقل ایتون سخت شه بزنیم همین سخت نیگو میده راست یه خوردن یه پیل میمه شکوفه تا چمشه همین اساسا چه بسونه چه بوسه انشالله خواست عروسی کنه زورمونه یا بخیر یه جا بدین سخته اما همین چمشه هم مای 10-20 من ای بیمیش انشالله ای برای اساسا چه بسونه حالا هر شده انگی خیلی عروسی کنیم تو دونه چی که طوری که نظرشونه یه بگو یا وقتی بینی اما اگه صبح خیلی عروسی کنی یا مایده خیلی عروسی ما الان حالا هیچی نه الان و این ما امرو آتون چومه به ایران شبش بگفتیم رسم ایران نه دنیا نه رسم ایران دونیست داره رسم ایران بلشت
اساس خیلی که مثلا لاچش روش بویه در چنارش بویه که بنشینه اینو خمونه باس اینه پیش داشته بود که مثلا ما همینه ایگو هر هیزنی باس پیل اینه نداشته بود نه، علاقه واقعا به شکوفه ای الان خمو تنی یه جا بسونیم شو حداقل با اونو 3 سال ما فرصت ما بین تا این اسافر انشالله بسون شکوفه یه 10 تا 20 تا دوار رفیق شه هم صبح اگر ناشبون چونه ناشبون نیشی خنده میگه پس شکوفه یه دوار بی کوهونه ما باید اساس همه شد زور کنیم انشالله عروسی بیجاره تمام رفیقش انگشتر یا انسیشانه دستی به رفیقش هیچی انسیش نیاره شو به انسی انگشتر انشالله هم یاره نه عروسی یافته من الان پیدا انگشت سوسیه چی اونو بسونه همینه بگو نباید توقع کسی داشته بگو حالا انگشته سی رفیقی شیسه چی مثلا های سیامو شکوه نسی همو رفیقم خشینی ایما فعلا اشکا رفیقم خمیرن یا فعلا هلا نه به خدا سیر مکو همین طوریش نظر حاتمه و جمشید و بنخوش فهمیده حاتم انگاری خیلی دلش خواهمه زیاد عروسی کنه نه اون خواهی تو مدل هونه حداقل همین یه دوره مخا باید همین یه دوره من سیر مکو من باید راضی بوچشی کنه خونش تکمیل داشته بوچه صبح یه زنی ایش نگو پا هنه نوردی یه نه نوردی اینو هنه شم یه نه شم باید یه بشو بگم فعلا مخا بای من صحبت کرده من باید یه زنی ایسم دست من میرم صدا دارم البته خود اصلا دونستی که مثلا سنه برینش مثلا ها با من اونو اما خد 10 سال پیش رفتم حتی ما یه بوت دادو از نظر من اصلا اونو میخوام هیچی میخوام نه بابا اصلا حرف نزن بوت انشالله خبری میاد شاید دست تو خالی یه هونه این چرایه کنه هاتون سید یا این خوشبو یا چرایه کنه حداقل این خیلی غذای راست کنی یه مهمونی یا سرزاد باید همه چی به خود بود نره من هونه همسایه بگو یه نیخوام نه نیخوام سر گفت خیلی وقت پیل نیری بگه خب پیلی دانسی چنی و من ها یکی اندلون سی چراغلی و اعلام سوس اصلا راضی نیست اون قلب اجازه نیست بخوان ما گوشش اگر نفروشن یه وسیله بسونه سیمو یا قرض کنه یا تج برین دوباره بینی صبح پاسگاه یاری خاموشون بزنی اما بهتر از ما این خمیسونم اونم مسونو خمیسونم از مگو یه حرف مزه است و تا هیچ وقت خونه نی یه حرف مزه کن من هیچ وقت رو نیخواد یه چیز بسونه ما تو صبح آشنا منتی به خدا ما آشنا داریم برای من لردگو الان 5 ماشی هونه تیش یارم او آشنا درست پیماشی او هر سبیل جا من از بایده. ایدی و تیرش ایدون خمیدون انشالله خدا بزرگ پمه چنه چه فکری کنی من ازم ترتیبی کنم ای کار این سری من خدا بی روزه نه آفریده یا خدا یا همین یه دوره خواهم خوشحال باشه تا حالا خوشحالی ما سیت امیه داره 5 تا ماشی سر پولم یک هونه شکوفه نبوره واقعا ترتیبی چمه یه حرکت چیزنی به خدا اوسو امید زیش ترفاتی عقیل زنیم سو برای هونه نه بس اون اوسو صابی هنو به نه اصلا هونه شناسی دوران سر رفتی داره من نیخوام صبح خونه بسونی سیمو که صبح با اعلام رو درک کنی بگو مثل نه، اون شکوفه اصلا. یا به خون بگو اصلا ما خدا خون خبر ادام دو ایگم خدا هر که تر نشناسی میشناسونه به خدای محمد این حرف نیست که زنی ما حاضرم بدون یه برم بدون یه وسیله برم اون هونه ولی هیچ وقت تو نه میخوام میخوام این چندی که تنه یه تنه ناراحت شدم از ایمت ای خواهم حداقل یه هونه خوبی بسونم سید چه و دستم راضی بود ناراحت نبود حداقل این کار سید کنم که هم ناراحت نبود الان مستوی به حرفت باور ده میگم خدای محمد استعب لا اله الا الله من میخوام درو کنم سن حالا سی اروسی سی نیختی بینی نیو بگوی خب درست همیگو دواردار سلادار چون آمومونن هم نیو بو مریشو بیونی اختی خواستن عروسی کنن خمو خود نیتایی حداقل ایگون باید همیشه خبرش رو کنی بوید چندی فرصت مثلا ما سی بده اروسی تا خلاص حداقل سخت همیتونه بزنی باید واسن تا سال نجمن مثلا مورد میرن زیاره باید واسن والا حالا چند مایده ای بود تا من اون چه چند دلو من خواهد نیخوا به حالا تا سال نزبنه ندیم دلو میخوایی سی که همش بیایی نه هر وقت سال دارم
عروسی ایگو، بخواست اگه عروسی عده خاص- بجرنه ایگو خواست ما- عروسی بجرنه بعد از سال نظمه یه چندی هم من بهم اینه میکرمت دابره خواست عروسی بجرنه بعد از همین خواست مثلا گروسی امام رضا یا سی مثلا برسی امام رضا نه اصلا یه کارده هم داره شکوفه یه مشورت هم هست بود دیگه اگه عده خواستن عروسی کنه خب ممکن نیتونی میتونه راست کنی شاید سخت شده بنی ها نیتونی ازای توی ازاره کنی چه والا پس ازاره کنی مثلا من همون عروسی نبجرنی نخیم هم بریم زایی بسی ما بریم یه زایده ازاره کنیم نه با همین ما نزدیک خمو همین نزدیک خمو ایزوری نه والا همین خو ایده ایه والا پس ایده دلیش بیان ولی گاهی خود چیه ایگون یه توی یه جای لا اگه ده ازله ترسی عروسی با مزبون چرایی کنیم چون چه طبق ایتونه حتما راست کنی اصلا اینه پیچی دوری شاید فعلا خب ما از سخت شد نزدیم بو از سخت نظر محل شه عروسی سخت شه خیلی چه بزنیم و مردم میخوام منش بشینه پمه او بوس جلال بشینه میگم یه توی یه جای همی دور همسایه یه جایی بجردیم اجاره کنی تو خاقلی چیه نه خالیه باز زنگه که یه تو ده میره نه هم باز چی زنگشت ای تو خرابه شیش کناره هیچ کمینش نی منوی چندی خرز دار الله فعلا ما خد نخیم بریم ایگون تو خاقلی بهتر نه تو سالم خاخری هم دیرمونه تو خاقلی سالم تره بهتره ها سالمیش و خیلی خوبه اما فعلا باز اگر ده خواستن عروسی کنه باز یه پتیکی تو ازاره زای کنی 100% من نیترم که برم مثلا اصلا نی بو بریم تو چسی اومه چی پای چفشی خاص براسل زایگر پای چفشی میوسه خوب گلام اصلا دلو راضی نیست حالا انشاءالله دین ده این میشه توی ازاره کرم حتما والا اگای مموشی بیگو اگای نونو روز کوباله برای روز کوباله درای رفای بیت و بسون بالو میزنه همیشه ایری مثلا درام اصلا داده میگه یک پسرین هیوری اگای مثلا یه خورده ای هی رو برای بود نونی مثلا منظورت سنه چه رو برای ذاتی میگه طوری مثلا قد احتمال و هر پلیه اصلا این رفتاره آخه به فکر کنیم با نمودی که آخه به ما حالا بیا آمازم و پیانه اگه بچه یه دروی که هر چیز راستیگاه میگن درویه ما ده یه کاری انجام میدیم الان خیلی باشا خوبی کنیم خیلی رفتارمون خوب کنیم با هم بگون بخندیم دروده تنشی کنی ری بخواه ما ایرو اصلا تنارال بود پشیمونی بود میخوام این چندی خوشحال بود که انشالله شی کنیم همیشه خنی همیشه زهر و بحث بود میان اون روزه دیوتون چی حرف زیدی الان چند حرف زنی یعنی تا شاه با الان درارو آنی همده یه روزی منی خوبه یه روزی منی بده همش هم فشار زندگیه فشار مشکلاته فشار هرچی همه دلشی خواه خوب الان تو دل میخاطر خدا هر روز خوب و وضعت برای پارچ بجردی برای سی شمال برای سی مشهد اگر داشته بود هر روز رو بود همش دلت خنده یا وقتی ناشته بود همه چی نشید بعضی ما خیلی خوبی خراب نشکری کنیم ولی مثلا این بعضی ما که یه چند بود دوری همه با اصلا تبی چی راتی کار دیگه چی کردی بعض خوبی اینه که الان تو داشته بود 5 تا ماشین دو نزه اما تو ای جون که نزدیک زندگی دلیل نیا بو وقتی یه تینه روی باید در رفتاری کنی همون که رفتی کارت دیشته اگر واقعا خانواده بخیر تحت هر شرایطی بود اونون خیلی احترامش وقتی فشار سیکو آدم عصبی و فشار مغز بیایی همه کار آدم انجام میده تو باور قرص اعصاب خیلی 100% اعصاب میخوام نیت اعصابت کنترل کنی قرص اعصاب میخوام این صبح اصلا واقعا ارخی حرف راست بزنی شوی بخیر ارخی گوشت بده فقط یه بار دیگه خواهشتی کنین ده مرا گوسته نزولی نیا خرزی نیا جلوی مردم استیکو بدون ارشیام تا 3 سال مایده خرز میکنم اما من بیمیش نیترم اگر یه دونه گوسته نگفتم نیترم همین میشه تو همین میشه تو ایمان بوز خرز نه دادی یه سیده ایگم ولی هم نخندی یا نگوی تدروی کنی
ما تو بیشتر 30 سنه رو تو این زمین نیستی؟ کوه شاید زن ما بسونه این آها سری رفت. شکوفه بود باعث بیابه سرطان شگو دین با. من اطلاع کنه سنه ای شکوفه بود درام و خدا این سردشت بینی بیا اگه این سردشت کلن به نموی یه نم میخوام سردشت اصلا نه جایی که آرام زندگی کنه عروض زرب و بس و قال و سالن ابدی یا تی گوتی اگر لردگون بیده ها اگر لردگون بیده مستنوی دامه شا اویگو همون سالن ابدی تمی گوتی مثل یعنی اصلا تو الان 30 سنه نزد تولد نه اصلا مثلا اصلا یعنی این خانوالیزی چواد گو گته؟ ما در همون خانم بزدی هر چی گو سیاه بیش خانوالیزی اینو بیده نه؟ ایشا خخ این نی بود ما خانم بیاد قولی به او زندا بخو سر حرف من واسانه هرچی هم این رفتار ما خوبی کنه ایشا بازم همون پیش اول تو دیگه همون سما باشه هر وقت اختیار خلیم گو مرد حرف و دهن شو به خدا مدن میخوایه پیل داشته بون فقط پیل بریزم بر تو اعلام عیان ریخت پاش کنین هر چی تو خواب برسونین اما متاسفانه نه درد بی پیلی همه جایه ولی تو بیشتر خطایی نه مجال شکو به تو بیشتر خطایی چه اجرایی میش قرضی چردی ای با خدا صوبی اگر الان این میشه نه من قرض نیچدم الان تو راست شده بیا ماشین ایستم مشکلی ما با تو همین قرض شدن اصلا معامله سالک آدم در بدری کنه هرچی هم ایدی انگاری نده پیدی که الان نزول کردی سیسه به خاطر چه نزول شد به خاطر میشل خب سیسه مثلا ای کاری مثلا الان مثل برونبتی های فقط سی همین کار رو برونبتی دیدم شما خدا برم اینو نمیری دیدم چرا چه ازایی؟ ها این چهارتاش این سیته و داشت پاکی تلال دای به چه سوای روی اول کارشون چه سیته دو ساعتان یادوری سیچه کمون انا هم نستشم تا به سیچه شکو نه نه ایشا دست در نکنه سه. خراب هم نکنه شو تیره؟ شکوفه هم بده ای بوزو شو یه نیشو خانم از نیست، سر اشکا ای بوزو شو نیشو از سر شکوفه بیا همه یه 200 تا دارم بیا و کار تا خراب برداشت و همه دردی خرید حالا یا بیچیش هم نخوبه بیا بیا بشو یه چی بخرش کانی خاصی اومد همون امسام اومد تیگ شکوفه پیلی بام برام یه بحث اگام را تزاته لیبس نه من نیام اصلا نیخ بیا اگان نیخان دارم نیخ بیا بو بیا ولا نیخاسی تنو بیا بشو یه چی بخرش بس سوا خیلی پیل خب نه تو داو اعلام بیا مینو ادمه تو اگان نیخان بجو شو نیخان ولی شروع فاول پیده نه مزو صوبی هم 200 من نزول دار شاید پید دام تو پید بیناسی نزول اما بیدی همون نزول خیلی اشکا فکر نمی‌کنم یا ما زاله میکنیم بزنیم همه شی گیر ایگو این نزول یا من یا بدی سال اسام سی مستقام نزول آرام میرم زدم ها بنی را نه ولی یعنی در زار رموت سچه پیاسه اینش ازرا شکایتی کنی با یکی نزد در ما کو سدونی قاضی کلن قاضی با همین همه داستان چندی خب نزوله مخالف ای کاره هیچ نزولی ده هیچ نزولی سونه قاضی در زای کنش ازه میگه حرام که به تا عد تک نزن کاشی هم رفت ازه و من برای فهمه چی بعد ما چندی دیسی نزوله مای 16 ما 16 میلیون خلا گرفت تق ما 16 میلیون 16 میلیون خلا پشیمون مکو داد فرکوچه 16 میلیون باید بین پیله تو بریش. سیتی کاری کن بن پیل قاضیش ای دو خراج مصر دو خراج ترخ عالم دست قرار سر کار تو رفرستی من پشمدی یه یکی از کار انجام میدی ما و تو اینی اصلا پر یا تو چای نونیه ای خری میشه که زده ما کاری چطوری کنی اصلا خوش برا شرمنده ایه ما 16 میلیون آرام بده و نز اشکان به تایوان به می پشمه برزان برم نش بشورشون هذا غاية تا تازه گوشش بودم
پس بیا تا همون پا نمیذاری گوشه زستریمونه بس راست رومای بعدش درآمد همه دو تا پش زرگوشه دو سر راست فعلی خلاص کسی دو فهم با چه دست رو با چه دست نیست ناسش تو فهم میره خلاص فعلی خلاص رو چیز سخمه از وقتی به تبریمان همسایه اونش باینه نه باشو درده باش تایسون این پشم گوسفند امسال گرفتیم شام تبریم همسایه دومنی وان بو کاملو اصلا باید رو یوی کی بردش؟ ها؟ کی بود؟ الان بو این پشمک خیلی ریشه اینقدر باید بشورینشون که بوی مثل بوی عطر بریم بوی فام بریم الان اجاره قبلی چه الان اون چه بردیم شو تایی خیاط درست شو چه اصلا خیاط تا عذاب چه که اولین باریه که چند ولا پشم آوردنه این پشمک تناب تمیز بیرم هر سی آورده خب بوی دان ولی اینجا اعلان خیلی تمیز بیرم اینجا اعلان خیلی دشمه بود باید به قدی تمیز بود چه مرته؟ چه بوی چه برم؟ ادامه نور گلی با الان رسه شو هستنی؟ نه اینو شما آف کافا که انو بسید اما اما دو بسید حتیمه نه الان؟ برده نسید پش شاشتن بینید کسی فهمید اشکم بریزش نه بیا بایستاده نه وردش کنی ها؟ ها وردش کنی تایی از خواهر بزنه الان با اینش کنی؟ nasıl bacağımı bir nasıl çağırabilir? Hadi şöyle. شده بکنه شو رموشون میشنم Ha, doğru. داورته نشو نه بده کنه پس بیمه dünya seviniyor. دنیای پشم Kanıyor. کاسا اینو با اون آرزویه کیسه من از اونایی بتشتش
Ha. Ey pashmede kham shuro. Bijna boe. Sana. Gedaan met de boe. Ciao. Ciao. Gaat je ook zo doen? Ja, het is nog een kant, hè? Dus je ook meer wordt. این باید نمیای برمی آمد شن بیتام نه بومه اومه Dan pas we dat zo zoeken. ها شروع شد بعدش بذار گوشی و شش Dan voor de oceaan. En dan ja. Você dá ele para vamos não lá buscar o Bak dekine o kapı kişi savaş sözü baba sözü kapat. Ona biliyor anne o. En dan maar vergeet niet. O ya smart sen. Ela hiç mi? Taşpen bir şey döner ya. Anne mi şey? Ha. Bir şey buldu. Ama da? Ha. Mi şey? Defne, işte defne. Bak, hiç gösteriyor. Bak abi. Sen o, sen. Na. Na. Sen o. Nasıl?